در آن ساعت که دلگیرم، کجای مادر پیرم؟ بیا بینمای تدبیرم، که در گرداب تقدیرم. سرم خواهد نوازش های دستان تو را امروز، دلم خواهد نگاه گرم چشمان تو را امروز، دلم خواهد دعایت را، دو دستت را چو دو بال پرستوها به سوی قبله بگشاده، خدا را از فلک ها بر زمین خوانده، گسیلم کرده بر راه های دور. سپس از پشت من گریسته در خود فرو ماندم. چی میپرسی؟ تو از من بیشتر میدانی دنیا را و قسمت را، تو از من بیشتر میدانی صبح و شام دولت را. ولی من هر قدر از حکمت دنیا سبق خواندم، کتاب کهنه و نو را چو بالین زیر سر ماندم. فزون از تو جهان و زندگانی را ندانستم کشش های زمین و آسمانی را. ندانستم که در 100 سالگی هم باز همچون کودکی پرپیچ خواهم برد. ندانستم که بعد شیر پاک تو فقط افسوس خواهم خورد. در آن ساعت که دلگیرم، کجای مادر پیرم؟